حضرت عمر یک انسان ملهمی بود. آخرم در محراب پیامبر صلی الله علیه و سلم ایستاده بود، خنجر ناجوان مردانه یک ایرانی مجوسی متظاهر به دوستی که در مدینه زندگی میکرد، تو نماز از پشت خنجر دولبی داشت، دولبشو زهرآلود کرده بود. وقتی که ضربه خورد گفت نگاه بکنی کی منو ضربه زده؟ گفتن یک مجوسیه. گفت الحمدلله. دعاش مستجاب شد دیگه. فهمید که کارش تمومه، اون دعاش مستجاب شده، شهادت در راه خودت و دفن در شهر پیامبرت. و پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر میتونید در مدینه بمیرید در مدینه بمیرید. اذا من استطاع منکم ان یموت بالمدینه فلیفعل. اولین گروهی که زمین ازشون جدا میشه اهل بقیع الغرقدن و پیامبر در اونها شفاعت میکنه و نزدیک به 10,000 صحابی تو قبرستان بقیع دفنه. 10,000. اینا نفسایی هستن که به اطمینان رسیدن، خودکشی نمی کنن، سکته هم نمی کنن، بالاترین درجه مردن رو می خواهن، کاملترین، زیباترین، عالیترین. اینا عاشق مرگن. کدوم مرگی؟ شهادت در راه خدا. دنبالش داستان جالبیه، من تمومش میکنم در همین رابطه. بد نیست من باب اطلاع بدونید. وقتی دید که کارش تقریبا تمامه، پسرش عبدالله رو فرستاد. دلش هوای دفن شدن در کنار رسول الله میکرد. از یه طرف هم چه؟ اون غرفه و حجره ام المؤمنین عایشه است. ام المؤمنین عایشه با عمر نامحرمه، شوهرش خوابیده و پدرش خوابیده. حالا یه نامحرم بره تو حجرش بخوابه؟ اما دلش هوای دفن شدن اونجا رو میکرد. دست و پا زد، تلاش کرد، ساکت ننشست. دلش هوای دفن شدن در جوار پیامبر و صاحبش. از اونجا دیگه بهتر نیست. پسر بزرگش عبدالله رو فرستاد پیش ام المؤمنین. گفت پسرم سریع برو پیش ام المؤمنین عایشه، سلامو برسون، بگو امیرالمؤمنین ضربه خورده و احساس میکنه که ضربه شهادته. اگر شهید شد آیا شما بزرگواری میکنید؟ اجازه میدهید که امیرالمؤمنین کنار همسر دفن بشه؟ اینجا متعلق به توست، این حجره متعلق به توست، اینجا پدرت، اینجا شوهرته. اجازه میدید؟ ادب رو ببین و تلاش برای موفق شدن. همیشه رسول الله صلی الله علیه و سلم میگفت دخلت انا و ابوبکر و عمر، خرجت انا و ابوبکر و عمر. اسم این دو نفر از زبانش نمیافتاد. داخل شدم من و ابوبکر و عمر، بیرون رفتم من و ابوبکر و عمر، رفتیم فلانجا من و ابوبکر و عمر، آمدیم من و ابوبکر و عمر. حالا تواضع و ایثار رو ببین از اون طرف. بعد از اینکه سلام و رسون، گفت به بابا سلام برسان و بگو که ام المؤمنین گفته من از حقم تنازل میکنم، شما اجازه دارید که بیاید اینجا دفن بشوید و من در قبرستان بقیع دفن میشوم یا هر جایی که مردم. و اینطوری حضرت عمر نفس راحتی کشید و دعاش مستجاب شد و در حجره مبارک و عزیزترین همسران پیامبر صلی الله علیه و سلم، حجره ام المؤمنین عایشه، در کنار عزیزترین مردانی که پیرامون رسول الله بودن، حضرت ابوبکر صدیق، اونجا این افتخار نصیبش شد و آرام گرفت. و این آیه در حق ایشون و امثالهم، یا ایتها النفس المطمئنه
ارجعی الی ربک راضیة مرضیة فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. باید چی بگیم؟ رضی الله عنهم. ولی خیلی ها لعنتشون میکنن. چقدر باید براشون دعا بکنیم که اگر اینا نبودن ما الان آتش پرست بودیم و اگر آتش خاموش میشد ایمان ما خاموش میشد. چون معبود نباید فناپذیر باشد. هیچ شیئی نمیتونه معبود انسان باشه که فنا بپذیره. آتش با آب خاموش میشه، نمیتونه معبود باشه. هر کسی که بمیره یا فناپذیری داشته باشه نمیتونه. غیر از الله پاک، الله الحی القیوم، کسی دیگه نمیتونه معبود باشه. ولی امروز انسان ها بیش از 3000 خدا تو هند برای خودشون درست کردن، همه هم فناپذیرن. چرا اون نه؟